سرد افشان نه خیسی نی بوسیم شوی رو بتا من راضی دم بریم داخل بریم و راه موده اون نکای نازی نیلی میشه راضیه سلام ما باون نمیدونم جانه نمیدونم اومده پر این چیزی ما جانه نمیدونم پاچه کنم که جانه یوری بازم هر روز تو باید بیایی رو برای تو وقت جانه نمیدونم جانه نمیدونم بیا مالی بله بابا ده لا سرده تمام این داخل سرده بگم موسی رو او سردمونه سردمونه برم تا این موقع چی کولی بری چی میتونه راست شما حلاخه بیایی تو نیه در بیان خواب بشه چی بتیدیم نیخوام سردمونه مال جانور بسنسی خوب دانشو باید در صبح راست نه برم صبح خان تو نیخوام اصلا این باسی دانشو بارونه تا ما یه شده آقای بایسی نیلمت یه شو هم نیلمت باسی بارون ما را پر جان نیلم اصلا نیلمت برم تا صبح تو راست کنم راست یا راد میر بیا بابا بیا
خیلی سلام سلام بسته سلام بسته پایان رو بس کردم این بسن ما زادوری که زاده نمون Allah. Björk. خطور جاکه. اوه، ماشاءالله دار بدی. بیا یخ شد خطور جاکه. دست در نکنه اوه، خراب بکش. تجان کن خیلی سرد بشینید تا برم. جوان کمک شد نه باید خمید. تجان نمشا دست جان سرد داشت سرمایه مردی؟ یخ شد اوه بکش. اوه من به این بارون چیزی ها اومد رفت زام و اصلا کلان خیز شده اوه من درستیم بایست ما كتيتا دا رو سرد تر ولی درد دا واسه بعد بارون نشستیم بیامونو کلان خیز شد یه تا چایی بریزم هیچ کمر جل بود دست درم یکی بله با کار سرگسی گناه داره که بیا پیش بیا پیش تو کار برید امام امی داخلی پایین تر زمین پایینی ها رو زندگی کردیم چند روزه لاده اون رو بارون نموجی رو خیلی سرده بی و من بیامرن تیال معمولا ندش مو بریم بخاطری بچه چند وقته زفتشی کنم دنیلی مو بریم اصلا تی بخاطری بچه بس موادر من بنیرم تیشو فهمیدم تو نخوب رفتی یا تو؟ نه دست در نکنیم که هم شاید کسی نبویه تا امیزر شیونی واسه بی این بارون نمونه بود تا صبح نش دست در نکنیم داشتایی من خشومن اوه سلموی مرده رسسته توی خیلی بریزان سی؟ نه دست در نکنیم وقتی خطینا زندگی کنی رو همه خمه بیه پیرمردی بیدیم پیرمرد رباوری نونی ناطاق بی مریض بی بردن رباوری ده نونی ستوری بود انشاءالله خدا شفاش
قایسته بشینی راحت بی تا برای یشینی راست کنم بیارم سیتو دست در نکنه مزاحم نبم نه قربون کرم باش تا برای یشینی راست کنم بیارم ما هم شو مزاحم تو بیم ده بشین بفرما دست در نکنه مزاحم تو بیم ماشاءالله بیا خود بخون نوش جونه باشه بخیر شن سر بخیر دست در نکنه خیلی خوش میزدی در پرگاش نتونم ها. مالی یک دست در نکنه خیلی خراب چم توی نه دست در نکنه خیلی من مزاحم تو بیم Ve dışarı çıkmayınca patım. دست در نکنه بشه Ver. Yine böyle sarı tabii lan. Koş bir tam burası. Koş iyi. درست نه نه بچه بشه خب دست در Ver. Taşıyan yarısı yok. میکی بس میکی بس Şey بس nasıl bir